درود بر همه شما عزیزان. من شایان هستم و اینجا کانال NDE ایران. هفته گذشته ویدیویی منتشر کردیم از مصاحبه با خانم شاهسون عزیز. ایشون تجارب شهودی بسیاری داشتن و قرار شد ادامه تجاربشون رو توی ویدیوی این هفته برای ما بازگو کنن. خانم شاهسون، ما در خدمت شما هستیم. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام آقای باقرزاده و اعضای کانال که خواستیم منم همراهتون باشم در مسیر نور. من توی این مصاحبه شرکت کردم که مثلا نیام اینجا که بگم خودم رو مطرح کنم یا بگم آدم مهمی هستم. منم مثل شماها آدم معمولی هستم با یه سری مکاشفاتی که داشتم، یه سری چیزایی که دیدم و آدمای معمولی نمیبینن. اومدم اینجا تعریف کنم اون تجربیات رو تا وسیله باشم برای آگاهی و بیداری، که نیتم این باشه که بگم جهان غیبی هم وجود داره، از دیدها پنهانه، که در سوره بقره اوایل سوره اول قرآن، یعنی بعد حمد اول قرآن، خداوند در آیه 3 بقره می‌فرماید الذین یؤمنون بالغیب، کسانی که به جهان غیب ایمان آرند. این یکی از شرط‌های چیه؟ یه چند تا شرط هم میشمارم، میان آخر صفحه دوم قرآن آیه 5 آخرش بعد چند تا، این یکی از اوناست که باید به جهان غیب ایمان داشته باشه آدم، که آنها به حقیقت رستگاران عالمند. من میخوام این تجربیات رو که داشتم اینجا یادداشت کردم که یادم نره به ترتیب براتون عنوان کنم. یکی این که برمیگرده به 5 سالگی من. در شهر پلدش یه روستایی هست به نام علی نظر. من اونجا 5 ساله که بودم تو کوچه بازی میکردیم و همراه چند تا بچه، تعدادش یادم نیست، حالا 5-6 تا بچه بودیم، دختر و پسر. داشتیم بازی میکردیم اینا. رفتیم از مثلا یه مسیر رو طی کردیم، از روستا ما خارج شدیم و رفتیم نمیدونم 1 ساعت طول کشید مسیر، 2 ساعت طول کشید، 3 ساعت طول کشید. یادمه که خیلی مسیر طولانی رو رفتیم و تا به خودمون اومدیم دیدیم که گم شدیم. و یادمه اون جزئیاتش، یادمه که یه بیابون خیلی وسیع بود، چند تا درخت خشک بودن و یعنی یه فصلی بود که سبز نبودن، پاییز فکر کنم بود. بعد یادمه که زمین ترکای درشتی برداشته بود به خاطر اینکه خشک بود زمین، بارون نباریده بود و اینا. خلاصه اون جزئیات رو میگم که تو ذهنتون ایجاد بشه محیط. بعد ما به خودمون که اومدیم گم شدیم به اطراف نگاه کردیم. اینجا رو دقت کن که ما به اطراف نگاه کردیم مسیر از کدوم طرفه که ما بریم مثلا برگردیم به روستا، ولی اصلا روستا دیده نمیشد و هیچ کسی هم اون اطراف نبود به ما کمک کنه. بعد یه چند دقیقه، نمیدونم نیم ساعت، اینا سرگردان این ور اون ور. بعد یه لحظه دیدیم یه آقای سوار اسبه. بعد ایشون ما توجهمون به ایشون بود که مثلا دارن به سمت ما میتازن با اسب. یکم که نزدیکتر شدن ما دیدیم که البته تعجبش اینجاست که فقط من نمیدیدم، این بچه‌هایی که کنار منم بودن اونا هم میدیدن. یه ذره که نزدیکتر شدن دیدم که ایشون لباس سفید بلند، بعد یه زره های چیز دارن تو بدنشون، بعد شال تقریبا سبز رنگ، بعد با یه کلاه و اسبشون هم با اسبای معمولی که مثلا ما این دور زمانه مثلا تو روستا اینا میبینیم، کلی اصلا این زمین تا آسمون فرق میکرد. ایشون به طرف ما که می اومدن ما پا به فرار گذاشتیم. بعد یه مسیر رو بدو رفتیم، ایشون هم چند صد متر مثلا 200 متر اینا با ما فاصله داشتن. ما که داشتیم میدویدیم ایشون داشتن میومدن سمت ما، مسیر رو اون ورتر رفتن جلوتر از ما.
رفتن وایستادن جلوی ما با اسبشون که ما اون مسیر رو نریم، سد معبر ما شدن. بعد ما دوباره با ترس و لرز اینوری دویدیم. چه مثالی بزنم؟ مثلا مثال شاید خوبی نباشه، مثل اینکه مثلا چوپان داره گله هاشو هدایت میکنه به مسیر درست. وقتی ایشون اومدن جلوی ما واسه ما این مسیر رو اومدیم، کاری کردن که چند مسیر رو ما عوض کردیم تا اون مسیر که درست بود و دویدیم. ایشون دیگه از نظر دیگه حالا نمیدونم، ما عقبم برگشتیم دیدیم کسی نبودش. و اینجاش خیلی جالبه، تعجب آوره، برای خودم چندین ساله دارم فکر میکنم. ما اون لحظه که گم شده بودیم، تازه فهمیدیم گم شدیم، داشتیم این ور و اون ور رو نگاه میکردیم روستا رو پیدا کنیم، شخصی اونجا نبود. ایشون اونجا ظاهر شدن، یه لحظه توجه ما رو جلب کردن به خودشون. بعد خلاصه ما اون چند ساعت که راهو اومده بودیم، از ترسمون چند دقیقه، فکر کنم 10 دقیقه یه رو طول کشید، فوری مثلا رسیدیم به روستا. این یکی از تجربیات من بود. مطمئنم که امام زمان بوده، چون با اون لباس، با اون اصلا تو اون زمان سال 35 سال پیش، اصلا با آدمای اون زمان، اصلا با آدمای این زمانم کلا زمین تا آسمون فرق میکرد. و درست. یکی از قبل از تجربیات اینکه بریم من، سراغ تجربه بعدی، امکانش هست من بعد از هر تجربه سوالات خودم رو بپرسم. البته زیاد سوال قول میدم پیش نیاد، ولی خب این به نظر من نیاز هستش که پرسیده بشه. ببینید توی ویدیوی قبلی شما فرمودین که من نسبت به خوابهایی که دیده بودم آگاهی داشتم اون افراد مثلا یکی از ائمه بودن. خب حالا نسبت به این شخصی که الان تعریف کردید فرمودید که من مطمئن بودم که امام زمان بوده. خب یعنی این اطمینان از کجا میاد؟ یعنی اطمینان از آگاهی هایی که قبلا داشتید میاد در اون زمان، یا نه نه من آگاهی بهتون القا شد که آره این شخص امام زمان بوده؟ در اون لحظه من احساس، مثلا بگم که امام زمان، اصلا نمیشناختم امام زمان کیه، ولی هیبتشون، مثلا اون اصلا ما بیشتر از اسبش میترسیدیم تا خودش. میدونی چیه؟ میترسیدیم اسب بیاد مثلا ما رو له کنه. و خودش هم چون لباسای عجیب غریبه مثلا این اون زمانی نداشت، ما یه حالت چیز شدیم. وگرنه به خودش که حس خیلی، مثلا حس خوبی، یه آدم خوب که آدم مثلا میبینه چه حسی داره بهش، اون درست. حس رو داشتیم. پس ولی امکانش هست بیشتر از امام زمان اینکه، نبوده باشه، امکانش بله هست بله این شخص دیگه ای من، بوده باشه از معصومین. بله بله، ولی مطمئنم آدمای، مثلا آدمی بوده که از یه عالم دیگه اومده بود اونجا ظاهر شد، چون من واقعا اونجا حس کردم که ایشون یه آدم خاص دیگه است، مثلا یا از یه جای دیگه اومده، ولی مطمئن نبودم امام زمانه. متوجه شدم. شاید هم بودن. ما متوجه بیشتر شدم. از اصل میترسیم حالا. بریم سراغ تجربه بعدی. اه، و آقای، بله چشم، حتما الان میگم. بعد آقای باقرزاده، یه چیزی هم من فکر کردم، بیننده ها، شنونده ها یا بیننده بگیم، فکر کرده بودم من اون تجربیاتی که گفته بودم قبلا خواب بوده. نه، همشون تو بیداری بوده، گوی نورانی همشون، فقط به غیر از اون دعای امام زمان که میخوندیم، اون چیز خواب بود. و بین خواب و بیداری حضرت مریم رو دیده بودم، بقیهشون تو بیداری اتفاق افتاده بود. درست. این حالا مربوط میشه به تجربه، تجربه قبلی خانم، یا بهتر بگم ویدیوی مصاحبه قبلی خانم شاهزوند که از این بالا قابل دسترسیه. میتونید کلیک کنید مصاحبه اول ایشون با ما رو ببینید و بعد برید این ویدیو رو ببینید. بریم سراغ تجربه بعدی. چشم. تجربه بعدی من برمیگرده، اینجا من یادداشت کردم یه لحظه چیز نشه زیاده، چون بله، من تقریبا 11 ساله بودم. ما توی یه مدتی رفتیم توی خونه باغ داشتیم 2 طبقه. اونجا یه مدت تابستون و هواش خوب بود و میوه و اینا داشت، اونجا زندگی کنیم. بعد این خونه باغ 2 طبقه بود و شیروانی بود سقفش.
اه، یه حال پذیرایی داشت و یه مثلا حال تو در تو داشت، یکی کوچکتر یکی بزرگتر. مادر من ساعت مثلا 9 شب، دور بر 9 شب عادت داشت که برن اون زمان استراحت کنن، بخوابن. باید هیچ کسی هم مزاحمشون نمیشد، چون اگه مثلا صداشون میکرد یا سر صدا میشد ایشون ناراحت میشدن و سردرد و اینا میگرفتن. بعد ایشون رفتن که بخوابن، در رو بستن و اینا، رفتن خوابیدن. 10 دقیقه یه اینا گذشت. تلویزیون رو ما آروم باز کرده بودیم، داشتیم یه سریال، نمیدونم فیلمی چیزی بود، با خانواده پدر و داداشام داشتیم نگاه میکردیم. بعد یه لحظه من تو دلم افتاد برم مامانم رو صدا کنم بیاد، این فیلم خیلی جالبه، جذابه، بیاد اینو ببینه. در حالی که اصلا سابقه نداشت. من مامانم رو چندین سال مثلا اصلا یادم نمیاد که من اصلا عادتش نبود کسی بره صداش کنه. برم مثلا صداش کنم، از خود بیدارش کنم که بیاد مثلا یه فیلم نگاه کنه، اونم واجب نیست. خلاصه من رفتم، مامانم که تازه خواب رفته بود، رفتم صداش کردم، مامان خواهشم بیا یه فیلمی داره میده. بیدار شد، کلافه گفت چی میگی، مثلا من خوابیدم چرا بیدارم کردی و اینا. گفتم نه باید بیای. مامان انکار، من التماس که بیا فیلمو ببین. آخرش دیگه نیومد، التماسوار با شوخی نمیدونم هرچی التماسوار دستشو گرفتم، کشون مجبورش کردم بیاد بشینه تو حالایی که قدیمی بودن، تو در تو بود، بشینه اونجا فیلمو نگاه کنه. باورتون نمیشه آقای باقرزاده، الانم میگم یعنی تنم میلرزه. ما به محض این که نشستیم فیلمو نگاه کنیم، یه 3 4 5 ثانیه که گذشت، همون جایی که مامانم خوابیده بود سقف اومد پایین. به اون خدایی که ایمان دارید و ایمان دارم، همون جایی که مامانم خوابیده بود اومد پایین. یعنی اصلا باورتون نمیشه. رفتیم که در رو به سختی باز کردیم، جلو اون آوار گرفته بودن و اینا، همه جا رو چیز گرد و خاک و چیز. آخرش خلاصه میگم، با جزئیاتش نمیگم، خلاصه متوجه شدیم که به خاطر اینکه این کفترا می اومدن تو اون شیروانی، بازم اینجا گیر میکنم کلماتش، من ترکم، فارسا فضله میگن درسته، بله بله. اینقدر رو همدیگه چیز شده بود، این سقف سنگین شده بود، یعنی بگم اندازه یه وانت اینا مثلا اون سقف، حالا با مخلفاتش، سقف خودش هم که مثلا آجر و اینا بود ریخته بود جای مادرم، یعنی تشک مادرم مونده بود، کلا بسترش مونده بود زیر این آوار. این یکی از تجربیات بود که خیلی برای خودم هم عجیبه. و یاد بعدها این آیه رو من دیدم که اینجا یادداشت کردم یادم نره. بله، آیه 11 سوره توبه است که خداوند می‌فرماید ما برای که بعضی از، من نمیدونم کجا گمش کردم، لعنت بر شیطون. آیه 11 توبه رو بخونیم متوجه میشین دیگه من خودتون. براتون این پایین زیرنویسش میکنم حتما. نه آیه رعد، آیه 11 رعده، خودم درست. که قبلا خونده بودم، بعد اینجا یادم رفته بود. آیه 11 رعد، خداوند میفرماید برای انسان فرشتگانی است که پی در پی او را به فرمان خدا از پیش رو و از پشت سرش پاسداری میکنند. یعنی این به من الهام شد که برم مامانم رو نجات بدم. اون فرشته ها، حالا خدا به من القا کردن که برم ایشونو از اون وضعیت، خدا معلوم نبود که چه اتفاقی براش بیفته، نجاتش بدم. خلاصه بریم تجربه بعدی آقای خب باقرزاده. من فقط همین یه سوال خیلی کوچیک در رابطه با این که این الغا صرفا از این جنس بود که این یه برنامه تلویزیونی خیلی جذابه، حتما بعد مامانم اینو ببینه، یا نه نکنه الان یه اتفاق بعدی برای مامانم بیفته، یا نه من از تنهایی میترسم، بهتره نه مامان بیاد توی سالن با هم دیگه بشینیم این برنامه رو نه نه ببینیم. نه از اصلا میگم سابقه نه. مامانم مثلا رو اون مسئله خیلی حساس بود که کسی بیدارش کنه. فقط میخواستم مامانم رو از اون مکان بیارم تو حال، وگرنه فیلمای خیلی زیادی قبل اون میداد هر شب، سریال بود فکر فقط کنم. دوست داشت اون لحظه پیش شما باشه و فقط اون داخل میخواستم اتاق نباشه.
اصلا بله، اصلا نمیتونستم اتفاق میخواد بیفته نیفته. فقط میخواستم مامانم رو از اونجا بیارم. حالا این فیلمم که جذاب بود میخواستم مثلا ببینه، ولی دستشو گرفتم، انگار درست. مثلا یه نفر منو وادار میکرد مامانم رو بکشم بیارم بیرون. درست، متوجه شدم. متوجه شدم. خیلی اصلا. خب بریم سراغ تجربه بعدی. بله، این یکم ماوراییه ولی ماورایی ترسناک نیست. حالا میگم. بفهم. من در سن 7 سالگی یه بیماری شدید گرفتم. حالت سینو پهلو میگن، چی میگن این ریه ها چیز میشه، چی میگن، زاتوریه. ساتوریه بله. بله، زاتوریه خیلی شدید گرفتم و یعنی خوب نمی شدم. یه تبای شدید مثلا می کردم، حالم خیلی بد بود. اینا درمان می شدم ولی خب اونقدری که مثلا جواب بده جواب نمیداد. اومد مثلا 15 سالگی حالم بهتر شد. هر سال من این چیزا مشکلات رو داشتم. خلاصه یه 7 سالگی من یه بار که تو اون وضعیت خیلی وحشتناک توی تب میسوختم و اینا، مثلا حالم خیلی وحشتناک بد بود. نصف شب چشام باز بود، تو اون حالت چیز داشتم دست و پا میزدم، یه حالت خیلی بدن درد و اینا خیلی. حالا خلاصه بار میگم، من داشتم سقف رو نگاه میکردم، یه لحظه دیدم چند تا موجود ابر مانند، انگار ابرن ولی زندن، میرفتن این ور اون ور، چند تا بگم مثلا 40 تا 50 تا اینا مثلا میشدن. تقریبا نزدیک سقف بودن. اتاق تاریک بود و اینا رو من واضح میدیدم که چه شکلی هن و چه جوری حرکت میکنن. اینا حرکت میکردم و اینا می اومدن پایین، چند تاشون، همشون نه، مثلا چند تاشون می اومدن پایین، دو سه تا، 4 5 تا اینا می اومدن پایین، میخواستم به من دست بزنن. من مامانمو که سمت چپم خوابیده بود اینطوری بیدارش میکردم، مامان مامان اینا میخوان، اینا چیان، با تعجب وحشت. مامانم که بیدار نمیشد، نمیدونم چه جوری بود، اصلا هر چقدر صداش میکردم بیدار نمیشد. دوباره اینا میرفتن از بالا، با این حرکت من دوباره میومدن. 3 4 بار این تکرار شد. مامانم هم بیدار شد، مثلا آخراش گفت چی شده دیگه نمیدونم، گفتم بهش نگفتم یادم رفته اونجا، فقط این موجودات یادمه. بعد این نمیخوام فاصله بندازم، این موجودات رو تو ذهنم بود که اینا چی بودن و هیچ کم جواب سوالمو نمیداد، ندیده بودن یعنی بدونن چیه. من اینو نگفتم که باید قبلا خودم معرفی میکردم، اینو نگفتم. من پرستارم و کمک بهیارم و شغلمو خیلی دوست دارم و از اینکه مثلا میتونم دستگیر مریضا باشم خیلی خوشحالم و حس خوبی بهم میده، به غیر از شغل معلمی که معلم قرآنم هستم. من یه جایی پرستاری میکردم سال 1400. حرف به اینجا کشید، این یادم افتاد بهتون میگم. سال 1400 شیفت یه مریضی بودم، کنارشون خوابیده بودم. بعد ایشون یعنی قبل از 2 روز اینا که من این چیزو ببینم، 2 روز اینا، 2 3 روز قبلش به من میگفت که خانم شاهسوند، مامانم و بابام تو این خونن، در حالی که فوت شده بودن. ایشون مثلا 72 نزدیک 80 سالشون بود خودشون. میگفتن که مامانم و بابام تو این خونن. میگفتم نه، حتما توهم زنه یا حس میکنه اینا. بعد هی تکرار میکرد. میگفتم کجاست؟ میگفت تو اون اتاق بغلیه. بعد اینجاست تو اتاقه. بعد من همون شب 2 3 روز بعدش که خوابیده بودم، نصف شب یه لحظه چشم باز کردم، نصف شب بود یادمه، دیدم که نزدیک لوستر اتاق، من یکم با فاصله کنار مریضم میخوابیدم، نزدیک لوستر اتاق تقریبا 40 سانتینا، مثلا نیم سانتینا با فاصله، از همون موجوداتی که ابر مانند بودن، من 7 سالگی دیده بودم، خونهشون اندازه چی بگم مثلا، چقدر بگم مثلا تو نظرتون بیاد، مثلا 30 سانت 40 سانت اینا مثلا میشد، با فاصله
نیم متر از پایینتر از لوستر. اینو من دیدم به صورت چجوری مثلا حرکت میکرد، به صورت کرم دیدین جمع میشه باز میشه، جمع میشه باز میشه، اینطوری حالت جمع و باز بسته، اینطوری رفت آسمون، رفت از کنار لوستر، رفت از سقف، رفت بیرون. فهمیدم دیدم از اوناست دیگه. ولی نمیدونم روح بودش، چی بودش، ماورایی بودش، چی بودش، نمیدونم. اینجاشو باید از یه متخصص پرسید. خلاصه اینم از این تجربه. بعد بریم تجربه بعدی آقای بریم. فقط استاد. قبلش این که حسشون چی بود؟ حس خوبی ازشون گرفتید؟ به قول بله امروزی بله. ها من وایب خوبی گرفتید یا نه ترس بود همراه؟ بله بله. آقای باقرزاده، من میتونم یکی از تجربیات ماورایی دیگه که از تاریکی بگم، ولی ترسناک زیاد نیست. برای عمومم چیز نیستش مثلا که بد باشه مثلا بدونن. مشکلی اگه نداره، اجازه بدیم بفرمایید. مقایسه اینو چون الان فرمودین میخوام مقایسه کنیم با هم دیگه که چه جوری بودش. مثلا من به بفرمایید این حس بفرمایید. از اون 7 سالی که دیده بودم، چون بچه بودم شاید میترسیدم، ولی اینو 1400 دیدم نه، اصلا ترسی بهش نداشتم، معمولی، حالت معمولی، ترس و اینا نداشتم، چون اون حس رو من دریافت میکنم از موجوداتی که میبینم. بعد این الان اینو بگم، یه جایی هم پرستار بودم، اینا متاسفانه مشروب میخوردن، یه خانواده‌ای بودن که مثلا حالا به خدا اینا زیاد اعتقاد و اینا نداشتن. یه بار من خوابیده بودم، یه مدت که اونجا بودم، این پرنده اینا توی قفس نصف شب یه بال و پرای وحشتناکی میزد، خودشون میزد اینور، خودشون میزد اونور، جیغ میزد که مثلا بریم نجاتش بدیم. پرندهشون هم چیز بود، چی میگن اسمش، عروس هلندی بود. بله. بعد من نصف شب که یه لحظه چشم باز کردم، دیدم که یه گوشه از خونهشون یه موجود، چطور بگم تجسم کنید، تایه رو میسوزونی، دود غلیظ داره، اون شکلی بود، تقریبا نیم متر اینا مثلا اندازش، نشسته بود کنار یه دونه چیز بود، میله بود، رو اون نشسته بود. بعد تکونم میخورد، من چشامو که باز کردم دیدمش، داشت تکون میخورد یکم با فاصله از من، تو خونهشون، یه گوشه از خونهشون. یه لحظه نگاش کردم، گفتم بسم الله اینا، این محو شد. مطمئنم که این موجودی که حس خیلی بدی ازش گرفتم، خیلی حس ترس، فوری گفتم بسم الله، حالا شروع کردم ذکر و اینا، بسم الله و چیز. این محو شد در از چند ثانیه. اون حسی که از این گرفتم با اون حسی که از اون ابر گرفتم خیلی فرق داشت. مطمئن بودم که این موجود میره اون پرنده رو اذیت میکرد. یه چیز جالب بگم در رابطه با خودم، خونه‌ای که توش داریم زندگی میکنیم. شما خب خانم شاهسوند در جنگ هستن، من هم یک عروس هلندی دارم، اتفاقا توی مصاحبه قبلی هم خیلی داشت سر صدا میکرد. بعضی وقتا مثل همین که فرمودید، شبها یهوی خودشون میکوبه در دیوار قفسش و بالا پر میزنه عجیب غریب. من دومین بار یا سومین بار که این کار انجام داد به این موضوع شک کرده بودم، به این اتفاق که الان شما فرمودید توی جایی که داریم زندگی میکنیم شک کرده بودم. و اتفاقا بدون اینکه بدونم این موضوع رو، چون این رو شما قبلا بر من تعریف نکرده بودید، من هم با ذکر شروع میکردم، ذکر گفتن با اون حالت خوابالود. میدونستم که اون لحظه اونجا اتفاق خوبی نیفتاده و بلا فاصله اوکی میشد، رفت میشد و خیلی جالب بود. این اتفاق برای خود من هم افتاده بود و خیلی جالب بودش. بله آقای باقرزاده، الان گفتین ذکر که میخونین اینا میرن. ببینیم وقتی که نور بیاد تاریکی از بین میره. وقتی شما قرآن میخونین، ذکر میگین، نماز میخونین، وجودتون نورانی میشه. بستگی داره که تاریکی وجودتون، اون آلودگی های وجودتون چقدر باشه. هر چقدر شما زیاد قرآن بخونین، به سمت خدا زیاد برین، بیشتر سمت خدا برین،
و این ذکر و نماز و اینا رو، قرآن رو زیادتر بخونین، انجام بدین، نور وجودتون بیشتر میشه و درونتون، وجودتون از نور خدا پر میشه و زیبا میشه. و اون زمانه که شما وقتی درونتون زیباست، میتونین اطرافتون رو و اون نور و زیبایی رو به اطرافیان بدین، زندگیتون رو، کلا دنیای خودتون رو زیبا کنین و مثبت کنین. درست. حالا من زیاد کشش ندم، بریم بریم بریم، تجربه آره بریم بعدی. نمونیم سر این بحث، بریم سریعا سراغ تجربه بعدی شما. تجربه بعدی من برای خودم خیلی جالبه. حالا نمیدونم برای بعضی جالب باشه یا نه. من تقریبا 6-7 سال پیش که تازه اومده بودم تهران، چند روزی میگذشت، نه من شابدالعظیم رفته بودم، نه مثلا زیاد میشناختم چیه، فقط اسمش رو شنیده بودم، شابدالعظیم. بعد تو دلم افتاد من باید پاشم برم شابدالعظیم. اصلا یه ندای درونی، اصلا نمیدونم چی بود که باید الان پاشم برم. خلاصه آماده شدم رفتم و اینا. از در که وارد حیاتش شدم، دیدم همه جا رو گل زدن، چراغونی کردن، همه جا گل، اینو میان میرن. از یه خانم پرسیدم، گفتم ببخشید همه جا اینطوری گل بارون میشه، اینا چراغ میزنن؟ گفت مگه نمیدونستی، نمیدونی مگه؟ گفتم نه. گفت امروز تولد شابدالعظیم آقا عظیمه. حضرت وای چقدر، عبدالعظیم حسنی. بله بله، تولدشونه، شما رو دعوت کردن اینجا. اومد منو بغل کرد، گریه کرد، بوسید، گفت نمیدونم دخترم و اینو دعا کن و اینا. خلاصه این ندای درونی برای من خیلی با ارزش بود. ایشون منو دعوت کردن، من رو برای دیگرانم این چیز باشه، جالب باشه، گفتم عنوان کنم. پیشنهاد میکنم خلاصه حتما تاریخچه شخصیت ایشون رو بخونید. برای من به عنوان یک اسطوره جایگاه ویژه‌ای دارن. حتما در رابطه با ایشون مطالعه داشته باشید. شخصیت بسیار عجیب غریب و از اون انرژی خوب میده با آدم. حتما بخونید در رابطه باش. بفرمایید. و اینجاشم نگفتم، به محض اینکه وارد چیز شدم، حرمشون شدم، یه بدنم مورمور شدید شد، یه حس عجیبی بهم دست داد. من وارد هر مثلا زیارتگاهی بشم این حس بهم دست نمیده. اینجا اصلا نمیدونم چقدر عجیبه. خیلی ممنونم، مرسی، متشکرم خانم شاهسوار عزیز. 2 هفته متوالی ما در خدمتتون بودیم و لذت بردیم. مطمئنم که مخاطبان عزیز هم لذت بردن و امیدوارم که در آینده هم بتونیم در خدمتتون باشیم. تا انتشار یک برنامه دیگه، خدا نگهدار.